یه خورده خنده داره. اگر امروز فقط اجازه داشتید یک دروغ بزرگ ساختاری رو که هنوز مردم باور کردند ولی دروغه، مردم راجع به ساختار باور دارن، اون چه دروغیه؟ ببینید سوالتون یه خورده خنده داره، چون الان دیگه مردم راست باور نمیکنن، چه برسه به دروغا. چیزی دیگه وجود نداره که مردم بتونن باورش بکنن. چرا باور نمیکنن؟ انقدر دروغ گفتیم، انقدر عملکردمون اشتباه بوده، انقدر نتایج افتضاح بوده که دیگه هیچی، حتی راستی هم اگر بیایم بگین دیگه کسی باور نمیکنه. یعنی جمهوری اسلامی، حکومت اسلامی دروغ هم میگه؟ ببینید حالا مثلا همون گفتم دیگه، وقتی شما دین رو پایه حکومت قرار میدین، خطاهای حاکمان، خطاهای اطرافیان حکومت، خطاهای کسانی که منافعشون درگیر این حکومت و بعد هزار تا خطا در کنار اون میکنن، حالا فساد اخلاقی، مالی، هر چی که میخواین حساب بکنین، اینا به نام دین نوشته میشه دیگه. به حال اصلا حکومت مگه میتونه بدون دروغ باشه؟ حکومت یه امر زمینیه، بله. دین یه امر الهیه. شما وقتی حکومت میکنیم، مثلا داریم دروغ مصلحت آمیز، چه میدونم تقیه مگه نداریم؟ ما اصلا من نمیدونم اینا واقعا تو شیعه وجود داره یا وجود نداره. به حال انقدر چیز شده، یعنی خود تقیه برای من جای سواله. مثلا سنی‌ها ندارن تقیه رو، ولی مثلا ما داریم تقیه رو.